سلام عرض میکنم خدمت یکایک شما عزیزان دلم. خیلی به چنل خودتون، چنل دکتر پوریا خوش اومدید. هر هفته در این چنل ویدیوهای با موضوعات پزشکی، سبک زندگی سالم، آشنایی با انواع بیماری ها و موضوعاتی از این قبیل خواهیم داشت. بنابراین اگر به این موضوعات علاقه دارید و یا میتونه بهتون کمک کننده باشه، حتما چنل رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنار سابسکرایب رو هم فعال کنید تا محض انتشار ویدیوهای جدید اولین نفراتی باشید که از اون مطلع میشید. همچنین چنل ما رو به دوستان و آشنایان خودتون معرفی بکنید تا به خانواده بزرگ دکتر پوریا بپیوندن. موضوع ویدیوی امروز موضوعی که راجبش در ویدیوهای گذشته بسیار صحبت شد. تقریبا میتونم بگم در هر ویدیو یا مستقیم و یا غیر مستقیم بهش اشاره شد، اما خب خیلی به صورت کلیشه‌ای و هیچ وقت توضیحات کاملی در این رابطه داده نشد. شاید هم کمتر کسی در این رابطه توضیحاتی داده باشه به صورت مستقیم در رابطه با سبک زندگی سالم. صحبتی که به صورت کلیشه‌ای انجام میشه، اما خب شاید خیلی ها براشون این سوال بشه که بالاخره چجوری باید زندگی بکنیم که سالم باشه. ببینید، سبک زندگی سالم بعدهای مختلفی رو داره و تمام ابعاد روانی، اجتماعی، معنوی و ابعاد دیگر رو شامل میشه. طبق تعریف سازمان بهداشت جهانی، برخورداری از آسایش کامل جسمی، روانی و معنوی به همراه نداشتن بیماری و نقص عضو رو یک سبک زندگی سالم قلمداد میکنه. خب ببینید، سبک زندگی سالم خیلی فراتر از این هستش که بگیم چند وعده سالاد خوردن در شبانه روز و یا پیاده روی های هر چند هفته یک بار میتونه اسمش باشه یک زندگی سالم یا سبک زندگی سالم. سلامت زندگی و یا سالم زندگی کردن تعریفی بسیار فراتر از این رو شامل میشه. برای داشتن یک زندگی سالم باید هم سلامت جسمانی داشته باشید و هم سلامت روانی و فقط نمیشه به بعد جسمانیش تکیه کرد و خوراک سالم و یا ورزش کردن رو یک سبک زندگی سالم دونست. خب میرسیم به بعد سلامت جسمانی. سلامت جسمانی یعنی همون وضعیت خوب و ایدئال بدنی که از ورزش کردن، تغذیه مناسب، داشتن خواب کافی و مواردی از این قبیل به دست میاد. در اینجا 5 راهکار رو خدمتتون معرفی میکنم تا در زندگی بتونید سلامت جسمانی بیشتری داشته باشید با رعایت این نکات. تغذیه مناسبی داشته باشید. ببینید، تغذیه مناسب داشتن به این معنی نیست که فقط از سبزیجات استفاده بکنیم و یا از روغن استفاده نکنیم، گوشت نخوریم و یا کلیشه هایی که به این شکل در ذهن خیلی از افراد شکل گرفته. داشتن تغذیه سالم و سلامت یعنی استفاده از هر نوع ماده غذایی که خداوند اون رو در اختیار بشر قرار داده در حد و اندازه کافی. یعنی اینکه شما نمیتونید فقط و فقط گیاهخوار باشید یا فقط و فقط گوشتخوار باشید. هر دو اینها برای سلامتی مضر هستند. یعنی اینکه شما میتونید یک برنامه غذایی مناسب داشته باشید که هم مصرف گوشت داشته باشید و هم مصرف سبزیجات. ولی خب چیزی که بیشتر کارشناسان روی اون اتفاق نظر دارن این هستش که مصرف گیاهان و سبزیجات باید بیشتر از مصرف گوشت باشه در تغذیه سالم. خب اگر یک هرم غذایی رو بخوایم معرفی بکنیم که شاید برای بیشترمون آشنا هستش، در تغذیه هر فرد حبوبات و غلات باید بیشترین حد استفاده رو داشته باشه. چیزی در حدود 35% تغذیه افراد باید شامل حبوبات و غلات باشه. دومین نوع از مواد غذایی که باید بیشترین استفاده رو داشته باشه در تغذیه افراد میوه‌جات و سبزیجات هستن. سومین موردی که در هرم قرار میگیره گوشت و لبنیات هستش و در پایین‌ترین سطح هرم انواع روغن و تنقلات قرار میگیرن. اگر به گوشت علاقه زیادی دارید و خب نمیتونید از
برنامه غذاییتون اون رو حذف بکنید و یا وگان بشید، توصیه میشه که برای اینکه تغذیه سالمتری داشته باشید از گوشت‌های کم چرب استفاده کنید. گوشت‌هایی مثل سینه مرغ و هر نوع گوشتی که چربی و کلسترول پایین‌تری رو نسبت به سایر اندام دیگر حیوان داشته باشه. دومین موردی که برای سلامت بسیار مهمه، خواب به اندازه کافی حداقل 8 ساعت در شبانه روز هستش. اما خب این که میگیم حداقل 8 ساعت، در سنین مختلف میزان خوابی که برای انسان نیازه متفاوته. در دوران نوزادی یعنی سن بین 3 تا 11 ماه 14 الی 15 ساعت در شبانه روز خواب احتیاج هستش. کودک نوپا یعنی 12 تا 35 ماه بین 12 تا 14 ساعت خواب در شبانه روز احتیاج داره. سن پیش از مدرسه یعنی 3 الی 6 سال بین 11 تا 13 ساعت خواب احتیاج دارن و در سنین مدرسه یعنی سن بین 6 تا 10 سال بین 10 الی 11 ساعت خواب احتیاج دارن. نوجوانان یعنی سنین بین 11 تا 18 سالگی در شبانه روز حداقل به 9.5 ساعت خواب احتیاج دارن. بزرگسالان حداقل به 8 ساعت خواب در شبانه روز احتیاج دارن و این میشه تعداد ساعاتی که مناسب هست برای هر سن که خدمتتون عرض کردم برای اینکه در شبانه روز استراحت و خواب داشته باشن. اما میرسیم به ورزش و فعالیت‌های بدنی. ببینید خیلی فرق هست بین کسی که روزانه نیم ساعت از وقت خودش رو میذاره که ورزش بکنه تا کسی که شاید چند هفته یک بار ورزش بکنه یا گاه و بیگاه ورزش‌هایی رو انجام بده. توصیه میشه برای داشتن یک زندگی و بدن سالم هر چقدر که در روز توانایی دارید 20 دقیقه، یک ربع، نیم ساعت و هر چقدر که میتونید و در خودتون این پتانسیل رو احساس میکنید به انجام ورزش مشغول باشید تا بدنتون در سلامت ترین حالت ممکن بمونه. و اما میرسیم به مورد چهارم، اعتیاد رو کنار بگذارید. این بخش داستان خیلی جالب هستش. شاید شما وقتی این رو میشنوید اگر ازتون پرسیده بشه که اعتیاد دارید یا به نحو دیگری سوال بشه که اعتیاد رو در چه میدانید، 80% به بالای شما قطعا این رو جواب خواهید داد که اعتیاد به الکل، اعتیاد به سیگار، اعتیاد به مواد مخدر منظور از اعتیاد اینها هستش. اما نه، پاسخ درست این نیست. دقیقاً بالای 80% مردم هر کدومشون معتاد هستن، حالا به یک چیز خاص. یکی به خوردن غذاهای پرچرب، یکی به بازی‌های کامپیوتری، یکی به موسیقی، یکی به کتاب و خلاصه هر شخصی به یک موردی قطعاً توی زندگیش اعتیاد داره. ببینید در این جهان تمام چیزهایی که وجود داره برای استفاده بشر به وجود اومده، اما قطعاً این درست نیست که در استفاده از اونها افراط بشه. حالا هر چی که میخواد باشه، قطعاً شما در استفاده از هر چیزی افراط به خرج بدید همون چیز میتونه براتون ضررهای بسیار زیادی داشته باشه. سعی کنید حتی اگر اون چیزی که بهش اعتیاد دارید مفید هست مثل کتاب خوندن، تعداد ساعتهایی رو براش مشخص بکنید که به فعالیت‌های روزانه خودتون صدمه نزنید، به مغز خودتون صدمه نزنید. اگر به بازی‌های کامپیوتری معتاد هستید همینطور و یا به هر چیز دیگری. در کل افراط در هر موردی مضر هست و اون رو باید کنار گذاشت. و اما مورد پنجم که برای افراد بالای 18 سال مطرح هست قطعا در زندگیشون، داشتن رابطه جنسی سالم و کنترل شده با همسر هستش. ببینید رابطه جنسی منظم اما کنترل شده بسیار فواید زیادی رو برای بدن شما داره. استرس رو از بین میبره، سیستم ایمنی بدنتون رو تقویت میکنه، 85 کالری یا بیشتر در هر نیم ساعت میتونه بسوزونه، سلامت قلبی و عروقی شما رو افزایش میده، درد رو کاهش میده، شادابی و نشاط روزانه شما رو
بیشتر میکنه. احتمال بروز انواع سرطان ها رو در خانم ها و آقایان کاهش میده. سرطان هایی مثل سرطان پستان، سرطان پروستات و از این قبیل سرطان ها. همچنین میتونه خواب شما رو تنظیم بکنه، اما باید دقت بکنید رابطه جنسی هم مثل تمام مواردی که در مورد قبل ذکر شد میتونه اعتیادآور باشه و داشتن افراط در این مورد هم میتونه به همون اندازه و یا حتی بیشتر آسیب رسان باشه به زندگی شما. بنابراین کنترل شده، منظم و به اندازه این مورد رو هم در زندگی خودتون رعایت بفرمایید. اما میرسیم به بعد سلامت روانی. ببینید سلامت روانی روی طرز تفکر، احساس و رفتار روزانه شما تأثیر داره. همچنین روی توانایی مواجهه شما با استرس و اضطراب، چالش‌های زندگی، ساختن روابط مفید و ریکاوری بعد از مشکلات تأثیر قابل توجهی رو داره و بهتر اینه که قبل از اینکه به فکر سلامت جسمانی خودتون باشید به فکر سلامت روانی خودتون باشید. برای داشتن روانی سالمتر راهکارهایی رو در ادامه خدمتتون عرض خواهم کرد. در وهله اول سعی کنید تنهایی رو کنار بگذارید. من همونطوری که در ویدیو مربوط به افسردگی خدمت شما توضیح دادم، یکی از مواردی که میتونه شخص رو افسرده کنه اینه که بیش از حد در زندگی خودش تنها باشه یا درونگرا باشه و ترجیح بده که تنها باشه. شده با این موضوع بجنگه، باید این کار رو انجام بده و تنهایی رو کنار بگذاره. سعی کنید ارتباط چهره به چهره خودتون رو بیشتر کنید. بنابر تحقیقات روانشناسی که به عمل اومده، بیشتر کردن ارتباط چهره به چهره به افزایش اعتماد به نفس شما و بهبود روابط اجتماعی شما بسیار کمک میکنه. سعی کنید زمانی رو برای ارتباط با خالق خودتون در زندگی داشته باشید. این مورد بسیار بسیار میتونه روی سلامت روان شما تأثیر مثبت بگذاره. هر اعتقادی که دارید و هر گونه که فکر میکنید، سعی کنید یک تایمی رو در روز به ارتباط با خالق خودتون، حالا هر آنچه که فکر میکنید هست، بپردازید. مورد پنجم این که یک تمرین آرام کننده برای خودتون در نظر بگیرید. این تمرین میتونه شامل ورزش‌هایی مثل یوگا، مدیتیشن و یا هر کاری باشه که باعث آرام شدن اعصاب شما و از بین بردن استرس روزانه شما میشه. مورد ششم این که ویتامین B12 مصرف بکنید. تحقیقات نشون داده که کمبود ویتامین B12 میتونه باعث بروز افسردگی، خستگی، بدگمانی و ده‌ها مشکل مضر دیگه باشه. B12 رو میتونید از طریق مکمل‌ها و یا همچنین غذاهایی مثل تخم مرغ، گوشت مرغ و لبنیاتی مانند شیر به خودتون منتقل کنید. مورد هفتم این که در زندگی خودتون هدف داشته باشید و هر روز برای اون هدف خودتون در هر جایگاهی که هستید تلاش بکنید. مورد هشتم این که گشاده دست باشید. شاید باور نکنید اما گشاده دست بودن میتونه بسیار بسیار در سلامت روانی شما مؤثر باشه. افرادی که به نوعی در زندگی خودشون همیشه خساست دارن و خسیس هستن، زندگی رو برای خودشون سخت میکنن و به روان خودشون بسیار بسیار آسیب وارد میکنن بدون اینکه حتی شاید متوجه باشن. مورد نهم استفاده از گیاه استخوان‌دوست هستش. گیاه استخوان‌دوست بسیار بسیار برای اعصاب مفید هستش. اگر شما بتونید استخوان‌دوست رو در کنار گیاهانی مثل سنبل به صورت روزانه مصرف بکنید، همواره آرام و ریلکس هستید و این باعث میشه که بهتر بتونید فکر بکنید و بهتر بتونید به کارهای روزانه خودتون برسید. در زندگی خودتون برنامه ریزی داشته باشید، آب زیاد بخورید در طول روز. بسیار بسیار خوردن آب حداقل 8 لیوان در روز توصیه میشه برای داشتن بدنی سالم، جسمی سالم و روحی سالم. و در آخر امیدوارم هر جا که هستید سالم و سلامت باشید. همونجوری که همیشه گفتم، سلامت با ارزشترین دارایی هر فرده. اگر دوست داشتید به پیج اینستاگرام ما هم سر بزنید.
مطالبی رو هم اونجا برای شما عزیزان قرار خواهیم داد و راه اندازی شده، در ویدیو قبل اطلاعش رو دادم. همواره سلامت، خوش و شاداب باشید. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.